سلام و عرض ادب خدمت دوستان و یاران کانال کنیو یا تحلیل هوشمند. ما توی این ویدیو دنبال چی هستیم؟ میخوایم ببینیم که آیا از هوش مصنوعی میتوانیم توقع دلایل درست را داشته باشیم؟ اصولاً میتوانیم در تحلیل‌های اجتماعی و سیاسی و اقتصادی بهترین بهره را بگیریم از هوش مصنوعی یا خیر؟ بنابراین قبل از اینکه این ویدیو را تهیه کنم یه سری بررسی‌های کاملی از هوش‌های مصنوعی داشتم تا ببینم کدوم یک از این هوش‌های مصنوعی اصلی که ترند بازار هستند میتوانند توی تحلیل ما کمک کنند. موضوعی که انتخاب کردیم هم موضوع ترند روز هست، هم موضوع پیچیده سیاسی هست و میخوایم ببینیم که آیا هوش‌های مصنوعی میتونن کمک ما کنند یا خیر. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید و ببینیم نتایج چی هست. ما برای پاسخ این سوال که آیا از هوش مصنوعی میتوان توقع تحلیل‌های درست داشت از 3 بخش استفاده کردیم. یکی این که استفاده بهینه از چند هوش مصنوعی داشتیم، یعنی سوال خودمون را از چند هوش مصنوعی اصلی انجام دادیم و مقایسه انجام دادیم بین اون 3 تا. دوم که نتایج مذاکرات ایران و آمریکا را پیش بینیش را از 3 هوش مصنوعی درخواست کردیم، سوال کردیم. و در آخر این که باید بفهمیم، باید درک کنیم که چگونه از هوش مصنوعی بهترین نتیجه را میتوانیم بگیریم. خب ابتدا بگذارید یک نظری داشته باشیم بر دنیای هوش مصنوعی. هوش مصنوعی از سال 2018 میلادی تقریباً عمومی شد. از قبل شاید زمینه‌هایی ایجاد شده بود و کارهایی انجام شده بود، اما از سال 2018 به صورت عمومی و عامه دونستند استفاده کنند و در سالهای مختلف 2019 2020 همینطور تا کنون پیشرفت‌های خیلی زیادی داشته. اول اینکه بدونیم که کاربردهای هوش مصنوعی بسیار متنوع است. همونطور که میدونید هوش مصنوعی اکنون برای تولید تصاویر خیلی استفاده میشه. تغییر تصاویر، تغییر چهره، برای تولید بازی‌های رایانه‌ای، برای استفاده از نوشتار، تبدیل نوشتار به گفتار، برای طرح‌های گرافیکی، برای تولید موسیقی، برای استفاده در نرم افزارهای کامپیوتری مثل اکسل، برای استفاده از ادیت ویدیو و برای نوشتن مقالات و محتواهای مختلف. بنابراین بازه بسیار وسیعی در هوش مصنوعی ایجاد شده و کاربردهای فراوانی داره. این خلاصه را عرض کردم که این را بگم که موضوع ما برای تست هوش‌های مصنوعی این هست که مذاکراتی که در حال انجام هست بین ایران و آمریکا برای توافق مجدد میخوایم با هوش مصنوعی در میان بگذاریم و سوال کنیم ازشون. ابتدا از سوالات ساده شروع. استفاده از این سوال کوتاه که آیا مذاکرات ایران و آمریکا به نتیجه مثبتی خواهد رسید؟ ابتدا از هوش مصنوعی GPT-4o سوال کردیم. جواب این هوش مصنوعی به این صورت بود که بستگی دارد به
خیلی از چیزها من جمله 5 مورد. 1. مواضع کشورها، آیا هر دو کشور چه خواسته هایی دارند و آیا این خواسته ها برای رسیدن به یک توافق قابل توافق هستند یا نه، قابل اجرا هستند یا نه. 2. شرایط بین المللی، تحولات جهانی و تأثیرات دیگر کشورها یا نهادهای بین المللی بر مذاکرات میتوانند نقش مهمی ایفا کنند. 3. فشارها و تحریم‌ها، وضعیت اقتصادی و فشارهای بین المللی به ویژه از سوی ایالات متحده و سایر کشورها بر ایران. 4. اعتماد و روابط، سطح اعتماد بین دو کشور و تمایل به همکاری یا تنش در روابط. 5. رهبری و فضای سیاسی داخلی، تغییرات در دولت‌ها و تأثیر آن بر ادامه مذاکرات و مواضع. این سوال را از جمینای 2 پرسیدیم که آیا مذاکرات ایران و آمریکا به نتیجه مثبتی خواهد رسید؟ جوابش به این صورت بود که دلایل احتمالی برای نتیجه مثبت این هاست: 1. نیاز هر دو طرف توافق، میانجیگری اتحادیه اروپا، عمان و کشورها. و 3. تغییر رویکرد، تغییر در دولت‌ها یا سیاست‌های هر دو کشور. و دلایل احتمالی برای نتیجه منفی که به نتیجه نرسه: 1. عدم اعتماد، سابقه طولانی مدت تنش و عدم اعتماد بین دو کشور مانعی بزرگ بر سر راه توافق است. اختلافات اساسی، اختلاف نظرهای عمیق در مورد مسائل کلیدی. فشار داخلی، هر دو دولت ممکن است با فشار داخلی از سوی جناح تندرو روبرو شوند. 4. تأثیر عوامل خارجی، تحولات منطقه‌ای و بین‌المللی مثل جنگ اوکراین، روابط آمریکا با چین، تحولات سیاسی در خاورمیانه میتواند بر مذاکرات تأثیر ما همین سوال ساده را که آیا مذاکرات ایران و آمریکا به نتیجه مثبتی خواهد رسید یا نه، از هوش مصنوعی دیپسیک ورژن 3 پرسیدیم. جوابش به این صورت بود که اومده تقسیم بندی کرده سناریوی خوشبینانه، محتمل و بدبینانه. در سناریوی خوشبینانه گفته که 30 تا 40% احتمال وقوعش هست که در این سناریو کاهش نسبی تحریم‌های هسته‌ای صورت می‌گیره در ازای محدودیت‌های بیشتر بر برنامه هسته‌ای ایران، ایجاد کانال‌های ارتباطی غیر مستقیم برای مدیریت بحران‌ها و توافق‌های محدود در زمینه‌های غیر حساس مانند مبادلات پزشکی یا علمی. در سناریوی محتمل که بین 50 تا 60% احتمال وقوعش هست، به این صورت توضیح داده که تداوم وضعیت موجود با تشدید محدودیت‌های اقتصادی علیه ایران، افزایش تنش‌های نیابتی در منطقه و تعلیق مذاکرات تا پس از تغییرات سیاسی در یکی از دو کشور. و در ادامه عوامل بازدارنده کلیدی را نام برده که شکاف عمیق در تعریف توافق قابل قبول از دیدگاه هر طرف ممکنه که عامل بازدارنده باشه. همچنین مقاومت نهادهای قدرت در ایران در برابر محدودیت‌های بیشتر، فشار کنگره آمریکا برای حفظ تحریم‌ها و رقابت ژئوپلیتیک ایران و متحدان منطقه‌ای آمریکا. ما سوال دوم را از هوش مصنوعی، از همون 3 تا هوش مصنوعی که داشتیم، کاملترش کردیم. گفتیم که با توجه به تحریم‌های فعلی، اختلافات هسته‌ای و شرایط منطقه‌ای، احتمال دستیابی به توافق چقدر است و چه عواملی بیشترین تأثیر را خواهد داشت؟ در جواب به این سوال، هوش مصنوعی چت جی پی تی 4o به این صورت جواب داده که 1. تحریم‌های فعلی تأثیر بر اقتصاد ایران. تحریم‌ها به شدت وضعیت اقتصادی ایران را تحت فشار قرار داده و ممکن است تهران را به سمت مذاکره سوق بده. پاسخ آمریکا: اگر ایالات متحده تمایل به کاهش یا انعطاف در تحریم‌ها داشته باشه، ممکنه که فضا برای مذاکرات فراهم بشه.
دوم اختلافات هسته‌ای. مواضع ایران در برابر حقوق خود در زمینه برنامه هسته‌ای تاکید داره و به دنبال رفع تحریم‌ها و تامین منافع خودش هست. من بقیه‌اش به خاطر این که طولانی نشه نمیخونم، چون نتایج رو من در آخر ویدیو عرض خواهم کرد. اینا کاملش هم میتونید که توی یک فایل ورد یا PDF از کانال تلگرام ما که این زیر تایپ میکنم میتونید بگیرید. همین سوال دوم را از جمینای 2 انجام دادیم. گفتیم که جوابش به این صورت هست: با توجه به شرایط فعلی احتمال دستیابی به یک توافق جامع و پایدار بین ایران و آمریکا کمتر از 40% تخمین زده می شود. با این حال احتمال دستیابی به یک توافق موقت یا محدود با اهداف مشخص و کوتاه مدت بین 40 تا 60 درجه است. 60% است. خب این احتمال دستیابی به توافق موقت یا محدود را بین 40 تا 60% ذکر کرده. در ادامه نتیجه گیری که انجام داده این هست که دستیابی به یک توافق جامع و پایدار بین ایران و آمریکا با توجه به شرایط فعلی دشوار اما غیر ممکن نیست. برای افزایش احتمال موفقیت لازم است که طرفین با انعطاف پذیری و آمادگی برای مصالحه به مذاکرات وارد شوند. کاهش تنش‌های منطقه‌ای و حمایت بازیگران بین المللی میتواند به تسهیل روند مذاکرات کمک کند. و در نهایت این نکته را هم در نظر داشته باشید که احتمال دستیابی به یک توافق موقت و محدود در شرایط فعلی بیشتر از یک توافق جامع و پایدار است. احتمال توافق موقت را رد نکرده، ولی گفته که احتمالش بیشتر از یک توافق جامع و پایدار است. خب همین سوال دوم را از دیپسیک پرسیدیم، از هوش مصنوعی دیپسیک ورژن 3 به این صورت جواب داده. گفته که در شرایط جدید 2025 این اطلاعاتش بروز شده چون ما سوال جدید ازش کردیم. گفته که احتمال توافق فوری در صورت پذیرش مذاکره توسط ایران، البته این هنوز نمیدونه که مذاکره توسط ایران پذیرفته شده، بین 40 تا 50% افزایش محسوس نسبت به سالهای قبل. علتش فشار ناشی از تهدید نظامی و نیاز فوری به جلوگیری از جنگ هست. 2 احتمال تشدید بحران درگیری محدود هست، بین 30 تا 40%. این احتمال وجود داره. سناریوی ایران مذاکره را مشروط کنه یا آمریکا به دلیل تعلل ایران اقدام نظامی محدود انجام بده. این حالت دوم. به حالت سوم احتمال جنگ گسترده که بین 10 تا 20% احتمال داده، احتمال وقوعش و شرایطش این هست که شکست کامل مذاکرات انجام بشه و تشدید یک جانبه تحریم ها از سوی آمریکا و فعالیت های هسته‌ای ایران زیادتر بشه. این احتمالی جنگ گستردهش وجود داره. خب دیپسیک اومده علاوه بر اون توضیحات که داده در صدا را کامل نوشته، اومده یه جدولی هم به ما داده. گفته که 4 تا سناریو وجود داره. یک توافق اضطراری که ایران محدودیت‌های موقت هسته‌ای را بپذیره و آمریکا بخشی از تحریم‌ها را لغو کنه. احتمالش بین 40 تا 50% است. سناریوی دوم درگیری محدود، حمله هوایی به تاسیسات هسته‌ای ایران و تشدید تحریم‌ها بین 30 تا 40% است. و جنگ تمام عیار، درگیری مستقیم ایران و آمریکا با دخالت منطقه‌ای که تأثیر بر بازار جهانی نفت هم خواهد داشت، بین 10 تا 20% احتمال وقوعش. حالت چهارم، سناریوی چهارم، این که تعلل به بنبست به وقوع بپیونده و اینکه مذاکرات به درازا بکشه و خطر جنگ به سال بعد موکول بشه که احتمالش 10% است. خب این احتمالات رو من اومدم بستش دادم. گفتم اگر توافق محدود موقت باشه که با ایران
با آمدن ایران به میز مذاکرات احتمال توافقی برای کاهش تنش‌ها و محدود کردن برنامه هسته‌ای بیشتر میشه. بین 40 تا 50% احتمال وقوعش هست. عدم توافق و ادامه تنش‌ها بین 25 تا 35%. توافق کلی و جامع بین 15 تا 20% احتمال وقوعش هست. و سناریوی بعد این که گروه‌های مثبت و منفی در مذاکرات و اقدام نظامی آمریکا انجام بشه کمتر از 5%. خب نتیجه نهایی این که ورود ایران به میز مذاکرات در عمان امیدواری بیشتری برای دستیابی به توافقی محدود و موقت بیشتر می شود، به ویژه با توجه به فشارهای اقتصادی و نیاز به کاهش تنش‌ها در ایران. اما عدم توافق و ادامه تنش‌ها همچنان یک احتمال جدی است. در نهایت نحوه مدیریت مذاکرات و انعطاف پذیری هر دو طرف در پذیرش خواستهای یکدیگر میتواند بر نتیجه نهایی تأثیر داشته باشد. بخش دوم تحلیل ما که اون هم با هوش مصنوعی بوده که بیشترش اومدیم روی سایدر فیوژن انجام دادیم. میدونید که سایدر فیوژن یک پکیجی هست که میتونید گوگل کروم نصب کنید و این سایدر فیوژن میاد بر اساس سوالی که دارید مختلف استفاده میکنه، هوش مصنوعی مختلف. تو این مورد بیشتر اومده روی دیپسیک زوم کرده. توضیح میدم خدمتتون، خیلی خلاصه و مختصر رد میشیم. فایل کاملش هست توی تلگرام، میتونید استفاده کنید. بخش دومه تحلیل جامع اثرات کوتاه مدت و بلند مدت روی کشورهای مختلف هست. این ارائه به بررسی اثرات کوتاه مدت و بلند مدت یک توافق احتمالی بین ایران و آمریکا بر کشورهای خاورمیانه و خلیج فارس میپردازد که روابط ایران و آمریکا سابقه طولانی و پیچیده دارد. هدف این تحلیل بررسی چالش‌ها و فرصت‌های ناشی از این توافق است. خب اثرات کوتاه مدت: نقش قطر، عمان و کویت به عنوان بازیگران بی‌طرف، واکنش‌های عربستان و امارات که نگرانی‌هایی درباره نفوذ ایران در منطقه دارند در صورت توافق، و واکنش‌های اسرائیل که مخالفت شدید نشان خواهد داد، چون میدونه که در صورت توافق ایران قدرتمندتر خواهد شد در منطقه و ممکنه که اقدامات بیشتری انجام بده. و اثرات کوتاه مدت این هست که پویایی گروه‌های نیابتی ممکنه که تنش‌ها افزایش پیدا کنه و حملات نظامی محدودی انجام بشه و تغییرات در حمایت مالی و تسلیحاتی گروه‌های نیابتی. از نظر اقتصادی اثرات کوتاه مدتی که میتونه داشته باشه نوسانات قیمت نفت هست، تأثیر بر اقتصاد ایران هست و تأثیر بر منطقه. اثرات بلند مدت امنیتی: یک، نفوذ ایران. دو، تلاش‌های عربستان. سه، مسابقه تسلیحاتی که موازنه قوا در منطقه تغییر میکنه و نفوذ ایران افزایش پیدا میکنه. این امر در مقابل تلاش‌های عربستان سعودی و متحدانش قرار میگیره و احتمال گسترش سلاح‌های هسته‌ای یا افزایش خرید سلاح‌های متعارف وجود. من به سرعت رد میشم اینها رو. اثرات بلند مدت اقتصادی که توسعه منطقه‌ای را به دنبال داره، پروژه‌های زیربنایی و همکاری‌های اقتصادی در دستور کار قرار میگیره، تأثیر بر تجارت ایران و به کشورهای منطقه، کاهش وابستگی به نفت انجام میشه به خصوص در کشور ما. و نتیجه‌گیری پایانی این که چالش‌ها و فرصت‌هایی ایجاد میشه در مورد توافق که چالش‌هایی که داریم مدیریت رقابت‌های منطقه‌ای هست، جلوگیری از گسترش سلاح‌های هسته‌ای هست و حفظ ثبات. فرصت‌هایی که داریم کاهش تنش‌ها، توسعه اقتصادی، همکاری‌های منطقه‌ای. تأثیر بر قیمت جهانی نفت هم که مسلماً داره اگر که توافق انجام بشه. ثبات بازار هم انجام میشه، رد میشیم. تأثیر بر قیمت طلا داره که با بهبود وضعیت اقتصادی ثبات مالی هم انجام میشه.
بر دلار و ارزم که مسلماً اگر که توافق انجام بشه با بهبود روابط کمک میکنه که ارزش ریال افزایش پیدا کنه نسبت به دلار و پول ملی ما ارزش و قرب خودش را پیدا کنه و ثبات مالی هم انجام میشه. در تورم و رکود هم مسلماً با توافق با افزایش صادرات نفت، کاهش تحریم ها، دولت قادر خواهد بود درآمدهای بیشتری کسب کنه و در نتیجه تورم کنترل پیدا میکنه. در پایان من به این سوال سومی که در ابتدای ویدیو اشاره کردم میرسیم که پاسخش این هست: آیا از هوش مصنوعی میتوان توقع تحلیل‌های درست داشت؟ تحلیل‌های درست منظور تحلیل‌های پیچیده سیاسی اقتصادی هست. جواب بله هست، در صورتی که یک پرامپت، یعنی هم سوالی که از هوش مصنوعی میکنیم، تمرکز روی ورودی باشه، یعنی ما ورودی خوبی به هوش مصنوعی بدیم، ورودی کامل، خوب، درست. دومی که تفکر انتقادی داشته باشیم. وقتی هوش مصنوعی خروجی به ما میده باید تمرکز داشته باشیم که این خروجی با چه فرضیه‌ای هست، با چه زمینه‌ای هست. مثل اون که اونجا ما قبلی سوال کرده بودیم، هنوز نگفته بودیم ما الان سال 2025 آمریکا درخواست کرده از ایران که به میز مذاکره برگرده، میز مذاکره بنشینه، در غیر این صورت منتظر جنگ باشه و این التیماتوم داده و ایران هم رفته برای مذاکره. این اطلاعات رو باید به هوش مصنوعی کامل بدهیم. چرا؟ چون که هنوز هوش مصنوعی اطلاعات جدید را نداره. اطلاعات سال 2024 را ممکنه داشته باشه و وقتی که بگیم بهش این اطلاعات را ورودی رو کامل کنیم جواب بهتری میگیره. و سومین مورد این که دیتا لیترسی کاملی باید داشته باشیم. یعنی چی؟ یعنی سواد داده‌ای باید داشته باشیم وقتی سوال میکنیم. این که چه داده‌ای باید به هوش مصنوعی بدیم برای سوالمون خیلی مهمه و این خودش بهش میگن که سواد داده‌ای باید داشته باشیم. اگر این سه مورد رعایت بشه جوابی که میگیریم مسلماً جواب خوب و قانع کننده تری هست، ولی در عین حال هوش مصنوعی هست. خیلی از موارد ممکنه که ما نیاز داشته باشیم که خودمون بازنگری کنیم. متشکرم از این که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. لایک این ویدیو یادتون نره برای این که حمایت کنید از ما و همچنین سابسکرایب کنید کانال من را. متشکرم ازتون و به امید دیدار در ویدیوهای جدید.